با سلام و درود بر شما و شخصیت‌های حاضر، حامیان مقاومت در این تظاهرات بزرگ، آقایان پاتریک کندی و سناتور توریسلی، هموطنان و یاران شورشگر. عید نوروز و آغاز سال 1402 بر شما و تمام قیام آفرینان خجسته و مبارک. شما که به پیروی از قیام آفرینان که خیابونها رو میدان رزم خود کرده اند، امروز خیابونهای بروکسل مرکز اروپا رو محل جشن و رزم و قیام خود کرده اید. چه رسم زیبایی خلق کردید که برای سراسر سال در پیش رو بهترین الگو برای تمام ایرانیان و برای آزادگانی است که دل در گرو آزادی ایران و صلح و امنیت برای جهان دارند. درود بر شما اعضای مقاومت و اشرف نشانها که همواره بزم و رزمتان توأم با هم بانگی بلند علیه رژیم آخوندی است. روح این سنت ها همچون مبارزه و مقاومت، نوعی و سرزندگی، دگرگونی و شورش و جوانه زدن ارزش های انسانی است. این چنین است که با فداکاری و قیمت دادن می توانید سنت های ملی را به مقاومت مردمی گره بزنید و ارج گذاری کنید و پرقدرت ترین صحنه ها را برای نشان دادن عزمتان در نبرد با آخوندهای حاکم خلق کنید و شما الان چنین کرده اید. حق با شما و تمام بپا خواستگان است که بهار و نوروز اجتماعی و سیاسی ایران تنها با نبرد و قیام در ایران زمین شکوفا می شود. شما سال جدید را با اعتراض و شورش علیه رژیم جنایتکار خامنه‌ای آغاز کرده اید و گرد آمده اید تا اراده مردم ایران برای واداشتن اتحادیه اروپا به نامگذاری سپاه پاسداران جرار خامنه‌ای در لیست تروریستی را به کرسی بنشانید. شما در گرد همایی‌ها و راهپیمایی‌ها و تظاهرات پیگیر و پرشکوهتون برای حمایت از قیام و برای جمهوری دموکراتیک در یک ماه اخیر، از پاریس تا مونیخ، از کنفرانس روز جهانی زن در همین بروکسل تا راهپیمایی و اجلاس واشنگتن و راهپیمایی و تجمع امروزتون، صدای قیام‌های مردم ایران و شعارها و هدفهای اصلی اون رو در جهان طنین انداز کردید و توطئه‌ها و نیرنگ‌های ارتجاعی و استعماری را در هم شکستید. شما در سال 1401 و به خصوص در نیمه دوم اون با یک ظرفیت تحسین برانگیز در کارزاری خستگی ناپذیر و مستمر همراه با شورشگران و قیام آفرینان در ایران شعار مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر رو جهانی کردید. شعاری که راهبند استبداد و وابستگی است. شما نشون دادید مرزبندی ملی و تاریخی نه شاه نه شیخ خط قرمز عبور ناپذیر مقاومت ایران است که همگی از آن دفاع می‌کنید. هموطنان، فریادهای مرگ بر حکومت بچه کش که این روزها از شهرهای متعدد ایران برخاسته، توطئه شریرانه خامنه‌ای و سپاه پاسداران رو در مسموم کردن دختران دانش آموز رسوا کرده. به همین دلیل خامنه‌ای بعد از 100 روز از خواب بیدار شد و گفت این مسئله را باید به جد تعقیب کنند. دجالیت و شیادی رو میبینید؟ خودش دستور ارتکاب جنایت رو میده، خودش و سپاه پاسدارانش اون رو هماهنگ و هدایت میکنند و دست آخر خودش خواستار تعقیب مسئله میشه. عجب. اما قضایی تحت امر او
و سایر نهادهای سرکوبگر کسانی رو تعقیب کردن که به اعتراض برخاسته بودن. به قول خودشون دستور احضار افراد التهاب آفرین رو صادر کردند. راستی پاسخ رژیمی که برای فرار از سرنگونی به هر جنایتی دست میزند چیست؟ پاسخ سرنگونی است. با اعتراضات، تظاهرات و قیام سازمان یافته با کانون شورشی و ارتش بزرگ آزادی مردم ایران. در این بین شبه راه حل‌های برآمده از منافع ارتجاعی و استعماری، بقایای دیکتاتوری سرنگون شده و عناصر ریزشی رژیم رو دستمایه نمایش‌های خودشون کردند. همین ورشکستگی سیاسی و اجتماعی و بی‌اعتباری بین المللی که دامنگیر جبهه استبداد و وابستگی شده از دستاوردهای مردم و قیام و مقاومت مردم ایران است. نه این خیمه شب‌بازی و نه سازش و کنار اومدن با این رژیم خامنه‌ای رو از سرنگونی نجات نمی‌دهد. به قول مسعود تعادل پیشین بازگشت ناپذیر است و زمان به عقب بر نمی‌گردد. رژیم در تله سرنگونی افتاده و از هر سو که به چرخد خلاصی ندارد. بله، سازندگان سرنوشت ایران مردم قیام آفرین و شورشگران این مرز و بوم هستند. اونها که عزم جزم کرده اند بر هر دیکتاتوری و اجباری بشورند و استبداد دینی را سرنگون و آزادی و رهایی را جایگزین کنند. هموطنان عزیز، اکنون شما یک بار دیگر در بروکسل گرد آمده اید تا از اتحادیه اروپا بپرسید چرا همچنان سیاست پوسیده مماشات با آخوندها علیه منافع مردم ایران را ادامه می‌دهد. بگذارید خطاب به آنها تکرار کنم. اگر گمان می‌کنید با خودداری از لیست گذاری تروریستی سپاه آخوندها از پروژه بمبسازی اتمی دست برمی‌دارند، سخت در اشتباهید. سپاه پاسداران ابزار اصلی اعمال سیاست‌های جنایتکارانه نظام ولایت فقیه در داخل و خارج کشور است. پاسداران همونهایی هستند که خیابان‌های سراسر کشور را به خاک و خون می‌کشند. جوانان مردم را کور می‌کنند. هواپیمای مسافری را سرنگون می‌کنند. 10 میلیون انسان بیگناه رو در سوریه، عراق، لبنان و یمن کشته و مجروح و آواره کردند. حوزه جنگ افروزی سپاه مرزهای اروپا و تروریسم اون مرزهای آمریکا رو در نوردیده. با این اوصاف باز هم در نامگذاری سپاه پاسداران در فهرست سازمان‌های تروریستی تعلل می‌کنید. تأخیر و تعلل در این موضوع فرصت‌های بیشتری برای ادامه و تشدید سرکوب و جنگ افروزی در اختیار این رژیم قرار می‌دهد. به اتحادیه اروپا می‌گوییم که به جای همدردی لفظی با مردم ایران از کمک رسانی سیاسی و مالی به دشمن مردم ایران دست بردارید. سفارتخانه‌های رژیم را تعطیل کنید. معاملات خود را با رژیم متوقف کنید و عوامل سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات آخوندها را اخراج کنید. حق مردم ایران و جوانان شورشگر برای دفاع از خود در برابر پاسداران و حق اونها برای سرنگونی رژیم را به رسمیت بشناسید. مردم ما در شهرهای شورشی ایران از تهران تا کردستان دلاور، از زاهدان دلیر تا تبریز، کرج، لرستان، آذربایجان و مشهد و شیراز و اصفهان و در سراسر ایران در قیام خود و در چهارشنبه
شعله‌ور آخر سال حرف خود را زده اند. حرفشان این است: آخوندهای جنایتکار حاکم باید گورشان را گم کنند. حرفشان این است: نه شاه و نه شیخ و نه استبداد و وابستگی، بلکه سرنگونی و انقلاب و پیشروی به سوی آینده درخشانی که در انتظار ایران و ایرانی است. این است چشمانداز یک ایران آزاد، ایرانی که در آن سفره‌های مردم خالی نباشد و هیچ کس برای نیازهای اولیش محتاج نباشد. ایرانی آزاد با رهایی زنان، جوانان، دانشجویان، دانش آموزان و شکوفایی کودکان، عدالت و فرصت‌های برابر برای کارگران، فرهنگیان، کارمندان، پرستاران، کشاورزان و بازنشستگان، بیان و قلم آزاد، پوشش آزاد و آزادی احزاب و اجتماعات و ادیان، خودمختاری و رفع ستم از اقوام و ملیت‌های ایران، محیط زیست پاکیزه و رویان و انحلال و نفی هر گونه ستم و اجبار و سانسور و تفتیش عقاید. بله، عهد من و عهد ما ایرانی است آزاد، سبز و سپید و سرخ و سربلند و سرفراز و سعادتمند. سال 1402 سال تدارک نبرد نهایی را به عموم هموطنان تبریک میگویم و همه را برای برپایی ایران آزاد فرا میخوانم. نوروز بر همه شما خجسته و مبارک.